اون ستایش چه راست کو یا ناشتایی یا چی تا بیا خود والله ما ينتظر أو نعمل نبي سايزة إذا مش بعاطي مثل مش بعاطي زيبا تسويني از زیبا بستش به ده زدش نیاره نه قابل دیدی جزه مزار تشه زده کن ها تا زیره تا ما هم بیجا ببین دستی که زنن خوش بده اون تو شرچه میمون سه تمام بشه دیگه بیا تمامش کن بیا یا فرجو سنخیلی ایلینو چه سر دو مهمار کنو ببیر زیرن نمشه بیر زمین پس یعنی چه البته ده شی بی برسه وقتی نه زنده ایش میمونش تا نه زنده این انجام بدم دو تا پنجوی اینی کارتی میکنم هم کار نکنی زای چی کنی کارت نه دو تا اینی کار دست آمینو تو بزن برو نه تا همین تمون کار زنده منو شده کار زنده این خواهد انجام چه؟ کاری کنی؟ خیلی تا این دست نیو این همچون نبوم هیچ چی و ساخته نه نیم والا هیچ گوی هم نیتایی بخیر ما در تو برای اونک تو من دست همون چیگه با اون خدا دیره خدا متسیره بونت نبود هیچ گوی نیتایی بخیر گو خیلی گو خود خیر شب تا بوه گو خیلی زیادی بکنشه هم گوی دم خریده No.
بله نه استاد اون میاد. با اون روز دیگه سوم یا نبی کار دارم نه استاد اون میاد. نه اون رو دو کاردان نیره سالیا Niye yaparsın? نه اون رو بیخوام نه زنشه باید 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 نفسش نیره سال صبح یاره اسم آسان میگه ما اینجا باید بریزم تا Sen dışarı صبح بیای اینجا سر چشی گوهاش بریزم بعد آخر دین عيش وكذي عن شيء ممكن يقول شوف النص ثاني نه خب شیگون من چه زنگش يا زنم وتاخد يبقى قرار بي يمكن يقول اخر انا هيجي مير اصلا في العالم اش مش من النص ثاني زیرو باید کار کنی قشنگی اگر بخواد کار کنی سیستم یکیش کار طلعت في داري بشکش سينا زیرش انسان قرار بيخو استاد كارجر همه چی بیان و خوشش استاد بیاد یا کارجری باش عندو قال خدت هم شي مو هاد بخيم زي كارجر زوي مو مش مزه ایده بدم زیر دنیش نه زیر دنیش باید وقتی مثل کارچه شده چرا یکی نیاره صدق فهمی يعني كارجر گرتی که نه وقتی ما کاری کنم دمون مزه ایخواه فرگونی باید من دیدم سی با مسوسه هدش که با نه چه بدهش بسوسه رستو بس بخاطر ينو اي شيء جرب الانمان من همي مشكله قوي بخو شاف بزاي تجون بيابالا جو بوش هرچی دون هرچی دون هرچی دون جدایی. چرا جدایی؟ این کام زحمتی فقط یه پیلو. نمی نصیب پیدم اصلا ما فقط می نصیب پیدم بس مو بس فقط سیخشون چه آبرو نهاد نه فرصت ما نهاد بس پیلنی بس شرفن بس نهاد. این عقلی چی جو اصلا مخ منش خود مؤمنی ست اسم و بیدای پیغمبر مثل ختم زرد نکن اگه مخ زیبا. مستقیم الان پیغمبر من مثل ختم نی الان مثل تو عقل هیخو ولی میچه عقل نی ما پس هم رید زم نقشان شگی اخی نهاره آره سی بخاطر رید زیبا زم سی زیبا الان یو دوش همو پیامه همو پیای چون بی همی رو یه کارجایی بجه و دستی استاد چه کار کن اگه عقل باشته گم زیدان و تو بدش همو کارجر ایسا وقتی کارجر نومده او پیا هم نومده استاد مو همو استاد علی دم خوم ای دوغا و ریزان دم مثل بخوا بلاهو ای دش و خوم حالم دستی ده یو عقل نار ای یو تو مزمون کارجر کار زنه تکنی وقتی خون آخه کاری تکنی کنم هم خیلی برای دامنش کتن. ها انچه در میکنم مال به عقلی شد هم ناره انا بس استوعب بين او بازيكي زو اوامتیا انا بس زو اوامتیا كده بين او ایمان زو اوامتیا نعم هاي مثلا او مثل اي زيبا بس او زيبا بس زیبا آقا نیا زو اوامتیا زو اوامتیا دورم میاد خب من میگم چی بس بازی کار بس بازی انجام بده دل میخوام کاری کنی برای یه شوی یه ناشوار راست کسی گفت نمونه آرو پایین نه تمام ترتیب من نه دست نیم من تابلو شو راست شو تیز راست خلاص او شو من نخاطر نوری تغاش شدی اصلا سبب چیه شو من ایشون دست شو چشم چی نوری شو من راست چشم من میشه برای من قضا درست کنم خود مجبور انا اون روز زور تسوی و ناشته همه چی پای مثلا خاطر برای تو تا خواهم اسی پای خود خب درو یه دبیو ما یه دبیو ما یه دبیو سه ما یه دبیو سال یه دبیو سه بالایی هر سمون یه بالا سه بالایی سه بالایی و ما همه هفتی دار همه رفت دار این ربطی بهتر نداره و خلاص فقط سی بخاطر زیبا و خلاص توست اینا و ایجازات تاثیر سی جذب خیلی چی جسی خیلی عقلی تو خب از اون دو خرده نیخوا خود بخیر چی جسی خیلی همهش که جس نیه چی جسی خیلی اتباع و زود جس با خرید زیبا میرم شده اون رندی که تا خود بیار بود اون شده جو کچلی بوده چی می شده منش بسی بیستی خاطر فاطمه یو بگه خب چون شرط بیاره باریکو بانسو شلنجنه چون خب فاطمه شده بوده اون بقصد خاطر فاطمه یو اجای دونید سرتو چه میون داید بکشین و هر بزنین و هر کاری باید بکنین فقط دست مرشون نیاد می شرط دارم فاطمه چه حسین من در اومد باش بسو میون داید به هرجی و ساقیدی بزنین و بکشین و
من ریشو نیارم دل از روش کو ساعتن بیا و زید و دوار اوش هست نارم بریخو فقط چه تیران بیزده من با سلام استیر ساکن تیتی برو میخوام چه زیبا با چه شیزی هست میخوام نخی بده فاطمه دستونه بس ازی فاطمه نبینیم من خاطر فاطمه یو زیبا مایبوت خربوش مایبوت نه آرام بود خرخت زیبا بابا نشسته برام همش قصه نکن داریم که بکن زی همش قصه تن هم دونم راستی ببینو همش دار بس کنه اصلا دار بس میکنه فاطمه فاطمه به دستم بودی نه لیش بیشه پیرمی تایست پیرمنده حکمه چه ممکنه بوی مور نشه همه فاطمه نان ستوی برایت فاطمه نان سیدسی کنی نان زاش خوبه نان عمل در پیش ستوی عمل روش بیان خیلی خوبه در پیشش بی خواب کنی تلاقو زنش داره بود اتلاقمون دو زینه نوشه داره بود خوبه نیتم رای سیاجون بیا شاید یه داره بر کلا تلاق شده بیا موسیش میگویم اگه خمران کل دابی تلاق شده پنج و سی خواه دایی دوش هلی نداشتی بریم صندوق برای خیاس ماشی چه برفتیمه صندوق ماشی برایمه و ماشی رته اون پیلمه دست اون پیلمه دلو مویدا میترسیم رفتیم همیشه تا هم خوب کن پیش چطور نیو یه تا هیچ ایمی خوشم نشست زیبایی تا بیم چی نشست یه زنی منظر باید زیما زر نشیم بیا ببین گیم سفید برو نظر نشین دویچ عقل ناره سکن سلام کن دوید عقلش چه باید هیوش بو ایتسنو یه رمونه هر رمونه بگو شوی ایگه ها شوی بگو روز ایگه ها عقل ناره عقلش چمه اکلش خوبه سلام کن اکلش خوبه یار راحتی بود مدوس از زنده شکله تا زنده که من همین خون شی زنده کن انجام میدم و دست من نمینا بشکن ای دستش نمینا تا زیبا ایت سالماش مو داریم اکل داره کو عقلش زندگی لا ما لا گونزلوی دوار شب تا بوان ساعت بالا میا نه ایگه خیبره بعد بیام وانه خب بعد سنیا بلوسی بیا برید سوی راستی ناشته راست کافی ناشته راست راست که تا می نهید بزی پس دوی ماما دست آهنینو چه؟ باید بدم نوچه چی نوشه؟ نوچه می بعد سنی همین نوشه برای بزی و زنجیده داری رای زنجیده که ما
مریم بیا مریم بیا با خواهم چه اینه خوردی که یا همستا خود شدی ببرم نفسه گفت سوی راست اومدی نگاه ناشا راست اومدی نگاه بیا باید سنگی اومدی بپا گمرونه تو تا خوب کازنده می تو واسه خدا تبریزنی ماما اسم تا تین دست آنی چه تمایی مایا چه تی بیا تاسیمون بیا ها تو اومه زنی الان سیتی آنچه ایگون من هرونی ریکارجری وری لردگون او بادی با سر بلچت او چی کارجری خب ایسی بیا ایرو کارخونه هی کارکون آم انجام بده چه خب دینام نبود من هروش چرا کاجه کارخونه کنم بگیم ایره دوشم یه زای رو فو چه وقتی که الان آم نه ایره مکواد یه چیزی بگوی چه بشوری من جرماش الان همونه باشه بخوای بروفی اذیت یو بود من کوچه بجردی اذیت یو بود شین سیمان سیمان گوتی گوتی به یه زره خب او چند سنه او اینو بردم یا این هی خود گوتی که این تا سمه سفره بریزش برمی نه زیاد بردم نه اینی داره ما وقت فقط سه مثل خود فقط بخری و بشین نه دفعه سینی نه کاری نه حالی یعنی سه پاتت تا گوری نی بیچون سینو اینو که دبر نفت بخطر دست مسئول خواب رسد تو ها نه خواب ریتونه بتامنی نه خواه ایره تو هم سفید چرده یه دفت دوشم نه چی لاکنی؟ نه نی خواه کنیم داشتش کچی دوشم حالا اول استرن نخواه خوشی لحظه بخواه اینه در راست شد مثلا دوشم نداری عقل نداری هم میتونی یه بینی این سر بauتی شکنی اون بیا من نه اینو بauتی شکنی یه شن یه سیمان بیا این سری زیاد پریو یه خوش در بauتیه تا که باشه نه نیخوا او ده نیخوا برای باید قصی خواستی میکنی یا علی هدوی چی ببینی که قصی خواستی میکنی اوکی چند دست منی اینو بیایی الان اینو بیایی سعی رو که جواب میتونه بزنی برو سب مک من اینو چی او یا زره یو تا اینا رو بریزم او سهم دیگه شوی بیا این سری کنی این هم این مالن این باید بیا ایگون سعی رو که خواهی سعی رو شما بگای بیگای بیدیزنی یعنی سعی رو که بگای سوریز خود الان سوریز خاصی که خاصی رو اکنی دارم بیا مرکش میاد خاص خنده زمان میده خاص منطق میشه آسیا چی داشتی من نه آسیا قاسی چی داشتی که دلم میداشتی من نه من که اومدم بیا هیچ چیزی چه گوی بخیر مثلا برو واسه که تا یاد برو تا خون برو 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 تا سیما خدیرو یه چینه پر کنم بونه تا این الان نصف خبریز نتسکرزش بیا برو فقط زره کی اون برای یه بجو برو بد تا دست دای برو تا بودش که تا دایت همه سنی همه پون بریسایی برسن تو باید اینی خدایی چه صبری دوستا یه بری پرچم من زیاد بود. نشو روی نماش همین چیز فهمه کار سری علاقه همین چیز همین بری ها میده پشت همین چند سال ها جا کنی برای اینه راست کنی سفید شو کنی انداز مسئول منش بشینی در یه خواب رسد تو این شب چشیم اسموز هم مسعود اتی آسان تا همین خواب هم شب شب چشیم هم ایزگام هم پیر داشتیم چه؟ کنه دو بسیار زیبو زن جیری امرم بازشان دوتایی زیبو هر زاچی برم بازشان دوتایی دوباره همین چیز نهی بری خب بیا های بردار بود همین چیز دو آبی تو هی بری پشت این چند سال هست کاشی اگه باشه چیو کاشی نچنی اکنون این کاشی هزی چنل غیر پروبون که اینو مدو صف یه دون سیمان و شین بجاره این خون زیان مرد زدو هی پری پرک هی یه دفعه مرد زدو تا اینو پروبون پشتش یه کاجل و سنج و سیمان بی یک لی فاصله داره نه آزور بی مریضه. آه بری برم بریزش برم من رزی آلو بود دیگه به اصلا فرق بدم نیخوام آقا نیخوام بیا تو فقط سیل کن بیا من بخون دورا انشالله ترسشم بیا و ترسی مامو بیا بیا کار
نه معلمیه نه مدیریه نه اینیه یه دقیقه بشه خوش یه دقیقه بشه خوش دونه استاد نه بیو وای میخوام برم به نای ناشتا سویت چی یه دقیقه بیو خود نه یه دقیقه بیو تایته بابا خیلی دست رو ببین نه یه دقیقه تایته تو چه دست رو ببین Aşkım. Çisi yani bu şekilde zerajlığım ha. Çisi yani zerajlığım ha. بیا مریم راجع موضوع سقطت بکنم مریم Sen. مریم بیا اون یه خدای کار زیادی نه Piyasaya koy. Ben bir daha اینا بجی اینا بجی Ben baş beğenme eline bir bükün bırakılaş. Ben bugün bırakıp sağda hanımam. Bugün bırakıp taşayla. Ben yine bırakıp bırakılaş. فردا الان خواستی یه چند سه این بریزی Ay بگیم hoş. Ay dunu آهی ama. بعد بگم تا بجی Çarşamba بریزی esi bugün ama kayıt. سنیسی بگم در این سیستم بیا اینه بگم ایچینه گوتی کن O yine bir sıkı bırakış. ایچینه Dua da bir sıkı bırak. Dua da bir sıkı bırak. Te uzanıyorum. Ben de hoş ne asarım hoş. سیستم در سوم نه انجام ده بود چیزی بانه و سنوشه میمون یا سیمون پشت این کن پشت اینا بر پشتش این سن ها بر پشت همی ای بیابره ها الان میمون یا سیمون 4 رودیه ای در رودیه یه مایدیه تا میمون این چه؟ تون راست کنیم این راست کنیم بالا و دومن Memnun bia. یه چه رموی گرده چم زیادی این چه زا داشته بون زندگی داشته بون روزگار داشته بون آبرومون رخ ظالمون پر کن Memnun bia. میمون هر قهد من یا Memnun mesela memnun نه هر چی بونه بجی میمونی یا چم زیادی تون پر کن Memnun bia. Si bu. اینه نه برو Hasi bu bina memnun sene. Si bu bina memnun atın şu memnun bia. اوسی فرنجون رشت Hayır şesi şu memnun. آسو میتونه ای تدخلی ای بچه شما تیتسنه قیافه و تچبر هیتسنه اگه چی هی بجه Egom memnun şu khan bia. Si ben میمون یه بنده خواهدی اومد bende khadım ne? Ha? میخواد ذات راست کنی؟ Zaman rastı ki ne tu ne irasa içerdi tu masataya naşaydı. چیز نشخیدنی بره تو تا Bir راست کن memnun şu yavazavne raf. ذات Bir راست کن memnun bia khay memnun şu. ذات راست Ben کن bir daha edit asim ne gül ders anino Zaten yani ya. rahatsız. Akram preş taşıyor. مکان بکنی Kasim bu. Kasim bu. به ولای علی دو دست برم نو رای کنی Ya şiş bir kilo. برادر میمونه Yani de sana cizran. یه چی Badem ya da sim. Ben paç be ama alacak kilo şiş kilo. Alacak kilo şiş. آه مزگی بیامون گند سگ بیامون کن خرد آه من نبود Kasim bu lan çi. من فاهدان دوی خواهم Kasim bu lan çi. سگ Kasim bu. Memunet ya memunet ya. Memunet sana gusti ba bir daha ediyor şey her sistem gibi bir akşam şiş kilo. Her akşam şiş kilo. ویلی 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 Da یه چیز شن سیمان چاخشون او ره پرش جد سیمان شبارا شن شبار برو پاس برو پاس برو پاس تو اینا پستکات کنو پاس این سگ سکال نکنو که بیا برو تو پاس سیمان واو سیز بگو یه چی و باری بار هی گرد واو دیگو هیز بگو هیز بگو یه چیز زیبینه بی عقل بی شو بی فرهنگ بی هیچ اومد جد این رئیس سیمان شنه جد لگاتی چه هشبت شو چه بچی Eski memunet bir akıl tu ay rastı kine. Hay şur simani kine, jetsiyare simani yare. Korkunu ipse çak kine pırkine. Ha? Ben bu sıkı sabrı zavrıştı ki ya. از دو همومه از دو همومه Bakıyor. Ha?
خواست دلت چه؟ میمونم چه؟ هیچ بیرون میمونم نیستم. چه چی بود؟ میمونم چه؟ ها؟ شب بیاد به همه اصلی نگه میلاد کن بابا نه فقط هم نه خیلی خواستیم بگو خواستیم بگو میخوای بتون بشه خواستیم بگو نه چه؟ خواستیم بگو نه چه؟ مکو سرش کنو بیاده مکو بیاده سری رو سری رو شو شد بیا برده بیا برده تا دوششون را کنم لحن خلا و شیطون لحن خلا و افلا شیطون هزار دلت خواب و شیطونی هزار دلت خواب و شیطون هزار دلت خواب و شیطون نکو آه من گل به سای بیاده سر شده من همین آم بیا شده بیا شده بیا شده بیا شده بیا شده فسقه هاي توسل هاي سكني بس شو صدنا تصحي معايا ما صاملش مرض الو صوتو صوت الو منی خنایشی الان میام بله الان میام ببینید قفنجو یا نه تیدراو نمیدم تیرسنو رسیده نمیدم تیرسنو برنس نه خبرای من چیه سی بگو چیه سی بگو نکو من چیه من چیه همین دم مهمونت بیا دادی و هی تقلاشی هی تو راستی چی هی جنسی اوه او بیا من انو چیه او بیا الان میام الان چی؟ مرزابی الان چی؟ آدرس تا بیام از رو نکن نکن خود دیگه تو رفتی نه آدرسی دیام هم رسید الان زیر بندل عوض کنو الان یایی همین سیام نکن تو کس منم این پیار که بیا و این کار دارم منم برم چشونه خواهی میمونت برم چیه میمونت چیه فردام تا خراب بگی میمونت چیه از داده میمونت باید جواب پس بگو ها باید جواب پیدا نمی کنی زیبا دیتی بچه خو الان به داوید بگم مریم اما اصلا خیلی صحبتی که باش ایگی شای گویتسه خب بگه صاف شده من الان میخوام برم اوری کار دارم ببینایی تا نگونی رو میبینن داشته بود تا راست هستیم نگونی رو میبینن تا راست نگونی رو میبینن بزرچه راست که بره این تا خواهی نه راست بگم نه این مریم آوی مریم خواسته بگم نه خبرت من تا چه بگم نه خبرت کن تو وقتی بنده بچه میکنی یه چیز بجنه اینو یه ربا اوری کار دارم یه سکانس تازه گیرید تازه شون گوشه چیز نگیام میخوام برم باوری تو هوای زنده روزگار تو بود یه چوی بوم یه چوی فقط ماشا هی دمون زنگ زنه میگه بیا بخوام برم اینه بگو دست خراب مکن برم سیچنه خب این بوزی بود تازه ایش نفتون چه خد دوار تایی گفتین یه چی تازه ایش میخوام نفتون چه راست نتونه تایی چی گفت میخوام زیبا اینو بیانم اینو خشوان متون شدی خیلی میخوام برم دیو تازه ایش نفتون چه راست نتونه تایی چی گفت من یه سه دفعه الان زنگ زنی اینو ما الان منتظر تو دنی دم الان زیبا نه این شن سیمونه لیچ زیمه راسو کردم امرو دوغاب اینه ببینید اینو 6 کیلو انا اکرام 6 کیلو بعد راستش که من اکرام 6 هی کار کنه چی نینو یک کار نینو یک کار تامین کنی آه راست نگفتی من راست نگفتی من راست نگفتی من میشه اکرام 6 کیلو آه چی کاشن پشتشو سفته بود بجره نه او شده و جابی باش بتا این شو این شو کن
نخليها ساكو إجاك من ماليزي من عملية أزياتي أنا خطوة راس دي شيء كوفي نجيت ایگان مردم پیا زنزه میخوام برنواری کار دارم رفتی ایشانا رو بیا اینه بجو شما برنواری و چطور چی مجید خط میمونه چای میمونه دوری تو میمون هیچ که میمون میمون چی نه یخشا خوش سمونه بوه بریزن سنجو من قول نناوهش که نگاه حالا گفتین چه خب الان تو همیتونه خب بینید اون رو هیچی نگم چلام هم نزی همیتونه سر قولت باز اصلا دخالت نکن صحبت اصلا نکن اون رو کار نراشته بود تو اوس ایما هم کارش نه ایما خیلی خود رنیاتیش کنی یه بس شیای حرف خوشی زنی خوش یه طور فکری کنی فکرش اینش مثلا یه طور دیه ایما بس میخی ولی تو همیتونه شاید مثلا اون رو نه چلام باز سر قولت هم باز اگر دیگه ما به کار روشی آسان باش نه این دوار قولتی نون چی ترین قولتی به همیتونه کار نراشته بود تو ایما خود دیدی ایزی با بسیز میدن بودو مرسی دندونی خاروی خب دندونی و کار اون روزی مریم خوش مقصری مثلا ما ده وقتی او پیانو اومد مزبور قام راست کنم یه ها مزبور مثلا بعد ایش شنسی ما باید سختی بیابزن سختی هم پیامر دیگه نداری اکسوم خود دادیش او چرا پتا پره اشتباه نبی همی کار اشتباه چه ها اشتباهی نباید کار بشه مثلا مریم یه سنجه پویه نباید کار دکنی من میده واسه خونه شد بیا من نفهم بیا بشو بیا شو تا میده واسه وام واسه بیا خیلی نفهم بیا همه کار انجام بده انت نمیشه فقط سکنی تمام اون زاره بود بیا خود بشور بس خود نشوری شو تمام زام رو فقط برای زان رو نه زان نیخواب برای همون چی دیده شه سنه زیبات یخ آبرس اینو طبخیسه تام بیا سنه بیا آبریزانش کاریشو خمیشو نه نخواب بابی نگه یه خوابش کن نه خمیشو کار دارم بیا بالا ایوانشو تو کار نه مثلا چه بگم خواب زنه تو کار چطور دام گم کردن چطور از مهم ساعت میچین بگو چطور منه ساعت میچین بگو چون دارم عمر مرت و میگفتی که پشتینو خب وسیه و دیو و زمین گزی وسی که میمونه ساپا سا میمون داری میمون یایسی دستی بازی او چطایی باید پیرمردش آشنایه خب او پیرمرد بیشتر کار نی دری داره جو داره بهو داره هاجو داره تاته داره زینه جو داره زینه هاجو داره شاید بخوام بگه بابیم این منطقه یه سری زمینه بده هاش بتطوری نه به خدا نمیکنی به خدا اگه نمیکنی چی خدا حالا خود به خدا بوتگیز حالا خود بوتگیز نه خواهی کاریو هر چه باید بشکریم هر خشم هر چه از اون هر خشم باید وسط تیگاه هر خشم یو هر چه از اون باید یو وسط هر تیگاه خشم بیست راست تونستی میگول ایگره راستی تونستی میگول سر رازدارو که تو باید چه گوشی تونستی میگول سیمینیگول نه چه تو سیمینیگول مرگمت ششم دیره برز آسته بیازی الان خاصی باید سیمینیگول کاش چردی اچ بی
خوش داده اومد فقط شما کار بشه اصلا درفچ سیمونه و خیلی اینجا اینجا تا من چرا گوش شیدو راز دید خوش باوی نمیدوار و تو ربطی نداره و تو ربطی نداره صورت یا امین مامین او برزیواش با بالله پیغمبر یه بسته یا وزیر بنا بالله پیغمبر چی آمنیش و امین مامین فقط یه تو او برزی امانی بزا بیا اسم من ابری پشتی برای خوابیم کاش که فقط راست بگو فقط خطی راست بگو راست نبخون؟ آه و یه شرط تا با راست بخوری راست نه باید بخوری فاطمه کورنه ولی فاطمه اول تنشون مبده بعد من هر نظر یه جای مثلا پس گوشت دیدی فاطمه هم بینی خب هر وقت هم پس گوشتت هم دیدی راز مو اصلا خیلی نمیبینی اوست ناروسی از اگرمک عزیز بیا مو خراب هست نگوی همین آش میکاست همین آش میکاست آه همین سبو چبو بیا والا نسیت قشن راست والا اون مرز پا خون واسه شدن خوب والا نجو نه ماشاءالله زهر ما برو زمین آخه سقطت کنار نه خب هیچ بی اتاقان شباده هیچ نگو سردن نه الان یارم شباده یه چی اینجا پوی بیاد پایین تون برسن یک شو کسی کاره کنیش بکشد خالوی تو نه کسی چه رای زمین تشکیل حقت همیه نه منم میبینم آکنه نه خود تایست برختی خب وقتی گفت قصه تو باور نیکی نگوی نم خوبم نگو عقل نگوی ندارم همین تو بیا بینا بچه تامو بیاد دارمش چی تایدهویش؟ بابا دام موقع من برسته دارم چه علی گوش کنم منم اسمش منم چی شری بسش؟ منم شری او اون بریم پشت برو نه ببینش چی به انا تصاد بکنم حقا نیچه کنم زمین من قصی بشم نه حقا نیچه کنم واراسم کنم بود منم نه حقا میگم نی چه کنم واراسم کنم بود شما دستیار ها سخت همین مکنم همین سخت مکنم رانیش چی بی سایت چی زنده بش زنده من بوش کن خیلی نمازم بریم پایو همون راستی سیدی کنی خلاص سکت خلاص متجد تو یه خوبه اینا رایتون با بارتر بود یه خوبه دیگه تو این بوسو چطور ناراحتی بو؟ فقط برخ مجازمش چطور ناراحتی بوی؟ یگوی سیسی مثلا تیتیه دوی خب ليش خب بس بکنم ليش خاري حقیقت سنی خو خاري بو برا در بشي تا زیبا اسمش دیگه ناراحتی بوی دوی ما خیلی عقل داره دوی تو آیا خیلی چه عقل خلاص چه میادیوری زیبا گنج صد خدمت گرتك ولا قوغش او شنو اللي رميو فوق انا بس متاعي مش كواس هم بسمش درو کن علی بسمش منامی بغیوش شفت عمري منامش بیاغیو روزي متاعي مش قال انا انت مزبوطي انا براموش استعمال شو رو یزدی ما شفت تیشرتی نبویم بیاو رخو اولی دوم شن یه خالی کنی درشو پشتش شن استعمال چند و در اصلا ریزشون رو بیاج اون همین قشنگ دو قابیشو که یه ریزی پشتون صبح اگر ایجاز کار اومد يخاطر كلاب تمام ويد مقابش شو صار عنده الاف نو بامبه هم يعني بابا می داخل تنم هم يعني قصدي تمييز ايش كو ايش كبرت شوف لا يا فايدة ولا دست ولا تعطي راس نقول دست آنی انا اخذ داس بين وصلت عشان ببين اوه تايتسكني انا تصيبي انا بس ما
ای بیزدی واسه خاطر فاطمه یو بنشون تاشی چی سه ها سره خمایجو ساعت اینه چه ببیسی بگفتی بوشو من تاشتی آب شدیستش نه بگفتی بوشو من تاشتی خلاص نه با خلاص بوشو من تاشتی آب کسی تا بخیسه خطا عقل نوی خطا ما عقل نوی تو بگفتی بوشو من تاشتی آب کسی شو نه دوست من نه دوست من نه دوست من نه ای دوست من نه آره خون نخوره شگو بعد دو گفتی زیبا این بوشو من تاشتی او کسی شو ти گفتی او کسی شو تو فقط دی او کسی شو سلام تو درسته دایی تا اصلا ازیت شما که چه ازیتت کنن خوندونان سر شو کنم بلتا فقط ای تو تچمیلی بو بست خوندونو من کل دا ارتن خواستن ازیت کنم هیچی مگو ولی در کل و شو گفتن چی هیچی بعد مگو اگر بلتا ای تو تچمیلی بو هیچی نیست خمندونم بلتا تو تچمیلی بو اوسا سیکو من ایتو روز شوی بگم تا اصلا نجرانو تا الان هی ری و ناشو هی ازیتی کنه یا بلای و روز شوی بریم چه خشو چیف کنه اصلا نجران هیچی مگو سپیگو تشکیل هیچی مگو اصلا تو نکارشو داشته و نکار پسی شانس مو بابا کرزیم او واسا خمی درارمش استودیوش یه شانس مدیا یادو کوه بی قبلش گرنی درا تاوسو خوندی نا درارمش اما استودیو ماشالله بیا بسه تا بخری چیزی چه دیسی یه خوبی بیم بریم دا به تا فرغونه بریم هیچی نگه اصلا تکای باش دا فرغونه بریم سیمان جدین که قوتی کنیم بیا چه میشو بدش قوبرم دوردم و نه قوبه بیو انا سر مال بالسلطان ما خد باص شوش بلا بايكو بلا شسمان كلش خصوص فوق بدو پنج به یه خواهر نیتاشی سیمان مثلا میخوام بگم مثلا من جرما یا تو چه کنی یا قدم بسینی یا اون کار کنی یا این کار کنی یا میدم مشتری معلم کنی یا کار کنی وای میخوام بگم مشتری معلم کنی یا مشتری اختر هیچی نیتم بلکی نه بعد یه نایو وقت بزایی بگم کی فرقونه بزنه کی فرقونه بزنه فرقونه تربوی چه؟ فرقونه تربوی نه فهمی کرد بولسیه خب بیاو خود ببر بیاو Sen uçayımdır. برای چه؟ Akademi vaziyet kokunu değil. چه ربطی داری؟ اینی اون چه فرقشه؟ Fark var. قشنگ این آب قشنگ تنظیم واسه. پنج خدا خود بونه میاد Sana bari.
دستی تسینه بدرش اینا بود قشنگ بریسته دست بدرش میگم نه لرز دستکی می‌لرزم الله و تو چه ربطی داری خواهش کن ندرزی من از میگم چند بیلت بنرزون چه قشنگ نرسی یه زاچ گربه بود او قشنگ روش الان تا تاش برس میشه ریزی ریزا بریزه زی بو جرماس بینه خوب اصلا حال نگاه استوری نوصل راست صاحبش بیرو خوش بزا اما هم حسین متر پیچه بکنه خطا بکنه بیا خود کلاب بکنه خطا بکنه که خطا بکنه همون این خطا همون این خاصی بیدی دلی بوی جنا دلی ری خاصی مثلا بیدی دلی بوی جنا دلی ری سیستم دلی ری خوش گیرم دلی ری همون خطا کلا بکنه ایوه کلا چی زیده بکنه دوایش وزی واسه سوا الان ساختی چی بیا به کار خمه نه کار کن او هزاشی بینی اویه هیچ کنی من خیلی شاید تلاش نره تو سخاد شیا سر شبرتی همه قیه گد دیج سچه این ازوش نیا دیدی چه نیست چه سه باش بالا همه یه چیزی نبته بارش بالا سختی بکن بارش بالا انا چت برو که بچوکی ای دوست نه تو نمبر بالا شروع شد بس ولش کن بیا بعدی محمد زاچی فرقون اولی اچ بی الان تک دوری بابو رو بالا بشو شاید خود خطر ها اما سی خیلی خطر بودیش عشان نمره برا شي برا اكتون شو برا اینو خیلی اینو وجه حركات ما كبرة حرکت کن حرکت کن بلا حرکت کن حرکت کن حرکت دست در نکن چه خون میگن دلم سیتی سوسی کن گنا داره فرگوه نبر بالا جین مرم همین خبرت کنم همین بکشم فرنج من اگر اذیتش نکنه خواستی سیسی کنه خوابیدش کن تا خواستید زمنه خوابیدش اشتباه شدش بردش فرنج فرنج خوابیدش بدش خوش مزه الان شنسی مال کنم باش خوب هوایش شدن بیا تابره دار تابره اون چند پیش اون سیت بس خوابیدش بیا کن سارا کات چی تو میراتی دست بریم بلند شد چی شدی فرنج ولش کن فتح خواه آوردی بناش ولش کن فهمیدش کن ملشه چند باش بتو بدل لما تشوفوا انتوا وين باش بتو استنوا ده بدل دوما سيرو نرسس خوابیدش کن نرسس ولش کن بردش تو داوود خیمه دخل ولش کن بردی دخل ما خردی تارینی ولش کن لازم دخل شدی روی تقصیر منه روی تقصیر منه پاش دردی کنی ولش کن پای در میکنه خود نونی خبر میدونی چیش درد میاره تو برای یه آن سالمی رو ببینی بیاری ها بشش اینه بیاد ببین ببین بشش خلاص دست
دست و نه خدا دست و نه أنا به ذات نه به ذات هم نه سايكليني ذات نه ذات دوی أنا خاصة طيب سيلش في شطاب مسوي دو شوی پرش بعد چی زنی سه و چل میلیش سه چل میلیش آی نش اوجی بیا وقت ما با سیاوش لا او با اون چطور میباشی والله أبي أو بريزيب بالله من الشكل فقط بلا فقط أوبري أم أوبري داولش کو بردارش بلش داوردش ستون تزري کنی نه خیلی نه مجلس مالی اینی که اوکی میشه نه فوقه میشه زای زنی نه سه باشی زنی بیا مشکل نداره بزنو سه چی دست میگه قشنگ تو رو بالا پشت اینو بیا مشکل نداره بزنو بیارو فقط نه اون دست سیاروز و خود نظر خودمون میاد دا بیا دا خودت بیشتری شراب بیا مشکل نبردار بابسو میگای دست خیلی این همون شکل راست بکنید با اون رسیز راستش که نه تری بیاری پدای تری چه کنی تو دست راست ساختی نه رو بالا نه رو بالا وقتی سعی کنید که بالا باید این داره چطور داری او کن همه سعی کن نه یه بسر بسری سعی کنید خود باید بکن من خواهی این همون سفر کنیم اینو با پرکیم تا بیا برای این تاسکا. جت سچور هیزن یا نیویو تاکسا پری بود زه؟ تاکسا پری کن تاکسا شکنه حالا من دونستم این راست دل خود باوتی گوته چه بوشی دو بعد گفتم سیبی راست نگونه. نصیب بگم راست نصیب تا راست نصیب داشتی بگو اپاس گوشت دیری فاطمه نمیبینی سر تو بس آخرش بینی که باور نمسن که دیت سنم چه هیچ حالی نیست پاتونشان نخواستیم پاتونشان نخواستیم مو عمل ذاتش داریم مگه احمد سکت دم نخواستیمش یا او این از مسترم یه بار اسم احمد آوردی همین اکرام حد کرد احمد چه احمدی از احمد هلوچیت سپون کاپونی بی احمد کنی خیلی نبازمو پیرامید بی احمد صداش اصلا پاسی بی زه؟ ما وقت چیزش صداش در رختی داشت آرام رخت برد سکن نو چون دارد سنرد رختش آرام میدوست پیچلیش میدوست وقت درد چی خرم وقت ندیش الان سدیش اینه و بید و یه شوبزه گفته رو خواهیش کنیم فاطمه نشان نخواستیم زمانه گوسته تمام که دارو شونه و اونه ارگه بازم بازم هم نمیدونیم تمام گوسته تمام که دارو خود درشتی دماغ سه تمام که تابلان دارو بلانکو فرمونه دسته فرمول بلانکو نزل تیش خوب سینه تازه نه خسارم بینی مثل خاطر فاطمه تازه سرمو تو دید سرش شد خب پام داری در نیچه اشتار دخل نکنم تزام بکر کلو تزام کل جاز جرسینه و یه دسته کازرتی دار او هستی شروع کنتیلو میخوای زنگ بسته داره تو برتی دار ده شده زوست نابایی تیکنی تو کلای خطا بجای بخو چو با نبرش تا کوی بری اگه واسه نبود تا خود آبدش نسی برش تا کوی برش صحاب داره
بای بهش وقتی صاحب داشته باشه بای بهش جواب بده زاب ابله خاموش. جواب بده خاموشی گوشی خاموشی ایگان گوشی خاموشی اینا بگو او کمنش بگو خو اینا بگو او کمنش من دست و او کمنش بیا و او کمنش استیمان باش خوش کنه و او تا اینا برزو از یا برزید کاشی یا ساعتی از نمیشه اینا مرد هم خب پاشش خب نه خب یعنی ده تسشینی که من فوقنا بورم ایکرامی بشورم تمیزش کنم خب داخل تسکنی میشه داخل تسکنی نه این فرقش تاولی کوی خونه اونش تایل هم تای بچه دقیقه خواست بشه این فرقش رو تاسی وردارش یوم تاسی بگو خوب جبت آیا خوب جبت اینه بردا بیا شروع تی بیا شروع تی بوش ما که این بی کسیفه بده بابا چه من نیم کارشیه یواش دستا کنی ايش بي؟ یواش دستا کن قوقمه نه والله فايتني من قوقش که اصلا نخواه سلیرو سه قوقش که نامستشن شیخان نایمو فتش كنش يلا بالمتاخسة منو بياي أو ما رجع أو ما رجع رجعته سمن بردی خواهی آشون نامستاد کنی همچه سر اومده بهش چند خواهی آشون نامستاد کنی شامل همین تاپیا چند استاده شامل سنش شنستیمان میشون خوش کنی بی عقل و زایی برسترم دو تا مارکو اچ بی تکونه بیا این هم رو تاخته این همچی بیبونشی هم جلوش بجلوش خب بیا بسونش من تویزن سرطو تو بسونش بسونش ها من عقل نخواهد من عقل گایی به رود نخواهش عقل خوبه خیلی عقل خرم بد عقل خر بهتره مثلا خر بیا بچه برای کتر بزنه باز همون رنگه بس اجا تمام تو نه معلومه خیلی آگاهی نه معلومه خیلی آگاهی برا ای خدا چی داد وای به قصه 5 پایلون رد میکنه شرشانی جرم را اونش یه دقیقه بخوصم نخوستی سایله داغه؟ نه سگ سر بیا سر تیاوزی گرد سگ یه ساعت پیش چه نقاش شد سطلا خسته و بیان خوب سایله داغ میکنی با اون ما بیا زهر مار گابی پتیچ بو او همینش نیه لابین مشکه سیت حالا سوی اینی که میخن و خن سیت سوی لابین مشکه زهر مار سیت سویش خیلی تصمیمی خود تصمیمی سگ سوی سیگه ولی پا داغش کن بری تا بیده استاد کن رازی چی تو خود اینا بیده مثل گاز خود سوی میخوام خود سوی خیلی خواب خود سوی راست خود سوی راست زیم بری پا بیده مثل گاز داغش کن خود خیلی سوی یخش تصمیمی یخش زیزی خیلی و کارمناش چه بگه پاییش سوالش سیمان ساقی چه؟ متن خیلی ختم به شو پشت ایجاد و ما فرگونه تمیز شه هنر بالا همین ساعتون بیاید سوی بخیر زیبو
چی دارم Hadi pıtı pıtı gideyim. چی بایتنه Halkı bile bir arabaya. Sarı kal. خاص كم سياسة وش خشب نجيش نهاية